آریانا افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. زي مريم Arsala او دا خبرونه تاسو د آریانا افغانستان د نړیوالې شبکې څخه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې د نن ورځې د پوهنې رڼا د خبرونه معلومات هم ستاسو از راپور او استفاده ورسید. بینندگان عزیز و ارجمند برنامه دانش روشنایی است. با آرزوی صحت و سلامت شما برنامه امروز را آغاز می‌کنیم. امیدوارم شاد و صحتمند باشین و هفته خوش و پرثمره در هر گوشه و کنار جهان که هستین با عزیزانتان و خوشی سپری کرده باشین و باز هم خوشحال هستم که در برابر شما عزیزان قرار دارم. قبل از اینکه در مورد محتویات برنامه امروز صحبت کنم، میخوایم که خاطر نشان کنم که برنامه پوهنه رناده بعد از هفته آینده، البته هفته آینده هم روز دوشنبه است، روز دوشنبه برنامه است، ولی هفته بعدیش بعد از هفته دوم اکتبر که برنامه آخری روز دوشنبه می باشه، بعد از او برنامه ما به حین ساعت از ساعت 5 تا 6 وقت کالیفرنیا و روزهای سه‌شنبه می باشه که اولین برنامه روز سه‌شنبه می باشه که دوم اکتبر. خب میخواستم که یادداشت کنین که برنامه پوهنه رناده بعد از هفته آینده، یعنی در 2 هفته، روز سه‌شنبه و دوم اکتبر در عین وقت سر ساعت 5 بعد از ظهر آغاز میشه. با امیدوارم که شما دوست عزیز بتونیم باز هم داشته باشین و باز هم انتظار پیشنهاداتتان و انتقادات سالمتان هستیم. خب دوست عزیز و ارجمند، برنامه امروز ما برنامه بسیار مهم و حیاتی است برای همه عزیزان، چی برای والدین، چی برای جوانان، چی برای بزرگان مثلا پدرکران ها و مادرکران ها، خاله و ماما و کاکا و همگی کسایی که هر کسی که برای جوانان و عزیزانتان که به شما ارتباط داره علاقه داشته باشین. برنامه امروز یک برنامه بسیار مهم است براتان. امیدوار هستم که به معلوماتش گوش کنین و البته مهمان ما هستن خانم امریکایی، سایکولوژیست بسیار مجربه هستند و ماه سپتامبر ماه جلوگیری از سویساید و یا خودکشی است و همچنان در مورد علائم که چی است و چی چیزها را باید متوجه باشیم صحبت میکنن و فشرده صحبت هایشان ما در این براتون میگم. ولی هفته آینده هم برنامه ما تقریبا در عین موضوع است و هفته آینده مهمان ما البته سایکولوژیست جوان افغان خود ما هستند، مریم جان رسولی، که اونا به زبان خود ما شما صحبت میکنن. خواستم برای پدران و مادرای جوان، برای نوجوانان و جوانان هم یک معلومات بسیار مهم و ضروری و حیاتی است. در برنامه امروز مهمانان رو دعوت کنم که به زبان انگلیسی صحبت کنم، ولی قسمی که گفتم باز هم ما فشرده صحبتایشان و در این میگم که اگر سوالی که شما داشته باشین جواب داده شود و اگر خواسته باشین تلفن هم کرده میتونین که پاسخگوی سوالاتون انشالله که می باشه.
موضوع خودکشی متاسفانه بدبختانه در هر جامعه است و در سراسر دنیا، در جامعه ما شما هم افغانای ما هم مخصوصا جوانا دست به خودکشی میزنن نظر به دلایل مختلفه و که همه را عزیزان خدا نه تنها پدر و مادر بلکه همه وابستگان و عزیزان به غم میشنن، به غم ابدی و عمری و راههای وجود داره که ما شما متوجه باشیم که چطور میتونیم عزیز خود کمک کنیم که از دست بکشن از چنین تصمیمی که همه را به جگر خونی بنشینن و حیات خود از به پایان برسانن. خب در برنامه امروز مهمان ما یک قسمی که گفتم یک سایکولوژیست بسیار مجرب و خوب هستند، خانم لیز شالی که تجربه بسیار زیادی دارند در این قسمت و خوشحال هستم که با ما هستند. Welcome to the program. I'm so glad to have you. Thank you for having me. Thank you. So Liz, I know it's a very sensitive topic. I know you have vast experience with different group of people, especially with young adults. Our goal is so our parents are educated, because sometimes when they don't talk about topic, they think, okay, if we talk about it, then we're giving them ideas, but it's probably the opposite. They probably know it and they have it in their mind, but if parents don't talk, sometimes it's kind of giving them approval. So how would you like to start? Would you like to go with your, I know you have a PowerPoint presentation. Yeah, let's start with the PowerPoint presentation. Okay, we're going to start with the PowerPoint presentation. دوستان عزیز، البته در قسمت اول اینا یک نمایشنامه PowerPoint presentation دارن که بسیار جامع و خوب است و قسمی که ما امروز خانم شالی گفتم که بعضی اوقات ما وقتی در یک موضوع صحبت نمی کنیم با فرزندان خود و توجه نشان نمیدیم، با وجود اینکه که ما یک علائمش میبینیم ولی چیز نمیگیم، در مورد صحبت نمی کنیم. فکر میکنیم که اگر ما در قسمت صحبت کنیم ما زیادتر برای فرزندان خود مفکوره میتیم، در حالی که چنین نیست. بعضی موضوعات دیگه هم است که مثلا در مورد دخانیات و مواد مخدر و الکلات، مشروبات الکلی اینا، پدران و مادران بسیار والدین فکر میکنن که خب اگر ما در این مورد صحبت کنیم امروز فرزندان خود برشان مفکوره یا ایدیا میتیم زیادتر، در حالی که چنین نیست. صحبت کردن اصلا ایدیا و یا مفکوره برشان نمیته، بلکه اونا را زیادتر متوجه میسازه که به حیث پدر و مادر ما آگاهی داریم، دی قسمت میفهمیم و امروزشون صحبت میکنیم و اونا هم اگر مفکوره را در این مورد داشته باشن متوجه میشن که خب پدر و مادر البته در این قسمت میفهمن، شاید بهتر است که ما یا شاید تجدید نظر بتن باز دست کشیدن به چنین کاری که برای حیات خودشان خطر وارد کنه. Let's until we get that PowerPoint ready. Would you want to tell us some kind of anything about it? I think it's going to be ready in a minute. Oh, would you want to say something in general first? So. Yeah, I think that this is a really difficult topic to talk about, both just us here, but also it is definitely difficult for parents to be talking about with their children, and I understand that. And we kind of go through some bits at the end of my presentation of ideas of how to get through that, but it is so important, exactly with what you brought up. We're afraid that if we're talking about it, we're putting this idea in their head, and all of the research is actually showing the opposite. Bringing up this topic, if it's something that your child is going through, is actually a huge sense of relief to them. It's like this big weight off their shoulders. And if it's not something they're dealing with and you bring it up, it's not going to put this idea in their head. So it's really important that, you know, as parents, we are learning how to support our children if they are going through serious mental health issues that are causing them to have thoughts of suicide. Very good. خب قسمی که ما هم گفتم خانم لیز هم تصدیق کردن که وقتی که ما امروز فرزندان ما صحبت کنیم اصلا مفکوری برشان نمیدیم، بلکه اونا یک ذره زیادتر ریلیف میشن، آرامش برشان دست میده و میفهمن که خب
ما میتونیم امروزشان کمک کنیم. و حالا همکار عزیز ما اگر سلاید ها را بگذارن که بتونیم در موردش اول معلومات عمومی میتیم با وقتی که خانم لز در مورد هر سلاید صحبت کردن باز ما یک فشردهش براتون میگم که براتون هم معلومات دی برنامه امروز هم بتونین معلومات داشته باشین دی قسمت. So this one is about signs of suicide, بله؟ Yes. So این البته سلاید اول در مورد که سلاید بعدی که میاد در مورد علائم خودکشی است. So this quote I just think was really important to start a presentation like this because it's showing the importance, because this is talking a little bit about how the numbers, how staggering they are of students or children who are dealing with this. Very good. مثلا قسمی که در سلاید نشان میده که وقتی که یک شخص خودکشی میکنه قلب های ما را چقدر آزرده میسازه، اما وقتی که 900,000 جوان این کار میکنه، این البته برای ما بسیار زیاد ضرور است که از نگاه وجدانی ما هم مسئولیت می داشته باشیم که باید متوجه باشیم. So this is just starting to talk about myths versus facts when talking about suicide. One of the biggest ones is kind of what we just addressed. So it's a myth that talking about suicide is going to plant the idea in anyone's head. It really is shown to be much more of the opposite, that either you're bringing it up and finding out that this isn't something they're struggling with, or you're finding out that it is and you're able to address it. اوکی، خب در قسمت البته گفتیم که یعنی شما چه اصلا مفکوره برشان نمیدین وقتی که صحبت میکنین، برای ما نشان میدین که شما در این موضوع یعنی معلومات دارین و میخواین که امروزشان چیز مهم است صحبت کنین و یک موضوع عادی نیست. The next one is talking about the myth that suicide usually occurs on a whim or without warning. And I think this is especially a fear when we're talking about children or young adults, because they can be so impulsive. But usually there are signs or warning signs for you to be able to look out for so that you are able to get the help or do something before it gets to that point. بعضی اوقات ما فکر میکنیم که خودکشی کدام علائم نداره و بدون از اینکه یک شخص پلان داشته باشه دست به خودکشی میزنه. این حقیقت نداره، ولی بسیاری اوقات این موضوع است که یعنی علائم خطر پیش از پیش دیده میشه، باید متوجه باشیم که نه یک وارنینگ یا هشدار می داشته باشه. And then the last myth that we're going to talk about is that youth who talk about suicide are usually seeking attention. This is sadly the one that I hear the most from parents and other people, but they're worried or they kind of just brush it off as if, oh, my child said they wanted to kill themselves, but really they're fine. They're just saying that. They just want attention, but really it's something that needs to be taken seriously every time. بعضی اوقات وقتی که فرزندان ما خدا نخواسته در مورد خودکشی صحبت میکنن، پدران مادرها فکر میکنن که البته اینا فقط برای توجه ضرورت دارن، میخوان که یک چیز بگوین به اصطلاح ما رو بترسانه، در حالی که حقیقت نیست. وقتی که یک شخص در مورد خودکشی صحبت میکنه، حتما یک مفکوره پیشش است، حتما یک پلان داره، باید که جدی گرفته شود. All right, so this is talking about the prevalence of suicide among youth, and it can be a hard one to deal with because I think we think the numbers are much lower than they are, but currently it's the second leading cause of death among youth ages 10 to 14, so that's going to be mostly our middle school age children, and it's the third leading cause of death among youth aged 10 to 24. So for the first time, suicide rates for middle school age children in the US have actually surpassed the rates of death in car crashes. So it's gone up and that has gone down. So that's really just showing the importance of why we need to take this seriously and why we need to get our youth help when they are dealing with this, because they are actually dying by suicide. البته دومین دلیل مرگ در بین اطفال 10 ساله تا 14 ساله خودکشی است و سومین دلیل مرگ برای اشخاص از 10 تا 24 خودکشی است و همچنان for the first time suicide rates okay در برای اولین بار است که یعنی امو نمره اندازه سویساید و یا خودکشی
از مرگ به اثر تصادم موتر زیادتر شده که یعنی قابل تشبیه شد قابل ترس است. So I'm going to go through this really quickly because this is specifically to California. Which is okay because if it's specific to California, of course, this is just a sample, and I mean, it does not mean that in other states do not happen. So, البته این سلاید ترم سروی از احصایه گیری است که از کالیفرنیا است. اما به این شکل احصاءات دیگه احصایه های دیگه هم که اگر از هر استیتی که باشه مشابه است. شما فقط مش نمونه خروار است از وقتی که از یک ایالت با استیت میبینین با می شکل ایالت دیگه هم متشابه امی است مشابه است. So these numbers are specifically to the district that I'm in, but if anyone who's in California can look up easily if they're what their district's percentages are if they're in the Healthy Kids survey. Really the focus of this is just to show how important it is that a child feels that there's someone at school who really cares about them and is there, notices when they're not there. And that school connectedness is a very big factor in helping children dealing with these difficult things. So, risk factors. Suicide is a multifactorial event, meaning a lot of things are leading up to this. A lot of things are going into it. A lot of people want to be able to point out that one event that caused the suicide, but that's just not how it works. So it takes a combination of stressors across a person's life to let them get to that point. So a risk factor is any personal trait or an environmental quality that increases their risk of suicidal behavior. Basically anything that increases the chance that they might harm themselves would be considered a risk factor, but it's not necessarily the cause of why someone commits suicide. البته چیزایی که باعث خطرش میشه البته دلایل مختلف است که میتونه که یک چیز بسیار شخصی برای یک شخص باشه و یا ای که از نگاه محیطی. So what do you mean by personal trait and environmental traits? I'm going to go on to that next slide. Okay. All right. So some examples of risk factors. So behavioral health is a big one. So that could be if they may be diagnosed or haven't been diagnosed but have a depressive disorder, an anxiety disorder, someone who is dealing with self-injury, so something like cutting. Substance abuse is a really, really big one. Learning difficulties and then chronic medical illness. Those are all big behavioral health ones. Personal characteristics though, just like the characteristics of a child, some tend to be more hopeless, have more social isolation, low self-esteem, poor problem solving, and those are things we want to help get decrease in children to help them have less of this behavior. And then just difficult life circumstances. Maybe they're in a home that's really have parental divorce, maybe there's mental health in the home, maybe there's no access to mental health services, or so there's just the qualities of the child and then also the circumstances they're going through. دلایلی که باعث خودکشی میشه behavioral health که میتونه که افسردگی باشه، anxiety هم که ارتباط میگیره به افسردگی و غیر از که خود بعضیا که خودشون خود مثلا با خود صدمه میرسانن، آسیب میرسانن، دست به مواد مخدر میزنن و یا که مشکلات آموزشی دارن و یا که یک مریضی بسیار شدید و خطرناک دارن میتونه که دلایل باشه. و personal characteristics با معنی که دلایلش است که یک نفر بسیار ناامید باشه، از نگاه اجتماعی بسیار در انزوا باشه و تنها باشه، اعتماد به نفسش نداشته باشه و همچنان نتونه که چطور مشکل خود حل کنه. و did you go on to the adverse life circumstances yet? Okay. و همچنان میتونه کسایی که مشکلات اجتماعی دارن مثلا زیر تاثیر از این باشه که آزار و اذیت میشه از طرف هم نوان و هم سنفان و هم سنانشان که یا bullying، و همچنان تاریخچه abuse باشه که اونا یعنی یک ظلم سرشان شده باشه، و همچنان یعنی آشنایی با خودکشی داشته باشن، مثلا یک
دوستشان یک رفیقشان دست به خودکشی زده باشند و همچنان به خشن و ستم اینا یعنی در امکاناتش باشه که اینا در صدمه قرار داشته باشن یا در معرض خطرش قرار داشته باشن و همچنان در فامیلشان اگر تاریخچه ازی باشه که اینا خودکشی کسی در فامیلشان کرده باشه، جدایی پدر و مادر از هم و از نگاه ارسی اینا اگر مشکل منتل هلت داشته باشن که یک مریضی روانی در فامیل باشه و یا ای که یک عزیز را از دست داده باشن مثلا پدر و یا مادرشان و همچنان از نگاه محیطی از ای که اگر از نگاه روانی برشان در معرض خطر قرار داشته باشن که یک مشکل دارن و فکر میکنن که عیب است و همچنان دسترسشان برای صحت روحی و روانی برای حفظ صحت یعنی نزدیک دسترس ندارن، مثلا نمیتونن که سایکولوژیست ببینن و یا دکتر ببینن و همچنان عدم قبول کردن دلایلی که وجود داره که باعث خودکشی شوه، اینا هم میتونه که خطرات محیطی باشه که یک شخص دست به خودکشی بکشه. So protective factors are sort of the opposite of what we just talked about. They're things that are going to decrease their risk of suicidal behavior. So these are things we want to help increase in our children. So individual characteristics are sort of what we were talking about. They may just be more naturally have adaptive temperaments, have good coping skills, a positive self-esteem, a spiritual faith is really helpful. And then family connectedness, having a good relationship in your family, having that strong support system. Again, school is very important, having that connection to your school. Mental health and healthcare. So being able to just access care when it's needed, having support through medical and mental health services, and not having a stigma of mental health services is also really important. And then restricted access to means is huge. So we want to make sure that there's no access to firearm in the home, if there's medication and alcohol in the home, that they're locked away, and that there's just barriers to accessing these things. فاکتورها و چیزهایی که یک انسان از خودکشی دور میسازه و حفاظت میکنه از پیشش، چیزهایی است که در محیطشان یک کوالیتی درست باشه که همیش مشکلات خطرات خودکشی را از بین ببره، بیهیویر که می باشه و چیزهایی که زیاد کمک میکنه. مثلا خود شخص اگر اعصاب خود کنترل کرده بتونه و قدرت از این داشته باشه که امروی یک مشکل مقابله کرده بتونه، سلف استیم درست داشته باشه که یعنی خودش به خود اعتماد به نفس داشته باشه و همچنان از نگاه دینی و مذهبی هم مهم است که یک عقیده قوی و خوب داشته باشه، میتونه که یک انسان از خودکشی نجات بده و همچنان حمایت و یا سپورت از طرف فامیل و دیگر اشخاصی که برشان نزدیک است. وقتی که امروی دیگرها به ارتباط باشن، یک سپورت سیستم قوی داشته باشن و همچنان احترام از دیگرها داشته باشن که دیگرها به عقایدش و فکرش و احساساتش احترام کنه و مکتب هم میتونه که یک تجربه مثبت برشان باشه. باید که یک ارتباط داشته باشن امروی مثلا کانسلر، امروی معلم و احساس کنه که اونا برش احترام قائل است و به اصطلاح سرشان بتونه اعتماد کنه. و امروی اشخاصی که منتل هلت و یا از نگاه روانی مثلا روانشناس و یا دکتر که مربوط و یا دکتر روانی، اینا اگر داشته باشن یعنی اکسس داشته باشن برش به دسترسشان باشه، چی از نگاه طبابت و چی از نگاه روحی، و فکر نکنن که پرابلم روحی و روانی یک عیب است، یک کار است که یک چیز اونا را بد نشان میده. و موضوع دیگه است که
چیزی که میتونه یعنی یک شخص نجات بده دستشان به چیزایی که باعث از این شود که خودکشی کنن. مثلا تفنگچه در نزدیکشان نباشه، در خانهش منزلشان نباشه، دوای خطرناک باعث خودکشی میشه نباشه، مشروبات الکلی و دیگه چیزایی که یعنی چانس زیر برشان زیادتر مهیا بسازه که بتونن که دست به خودکشی بکشن و چیزا اگر دستشان نباشه میتونیم که شخص ما حمایت کنیم و از خودکشی نجاتشان بدیم. So a precipitating event is a recent life event that serves as a trigger. This is just a term for something that moves an individual from thinking about suicide to actually making an attempt. So in that case, you mean it's not going to happen, right? No, the precipitating event is it's not the cause of the suicide attempt, but it's whatever pushed them over the edge from just thinking about it to trying. Okay. So that's just the term that it is. Okay. البته precipitating event به معنای عزیز که در زندگی انسان یک چیز واقعی رخ داده باشه که امو باعث از این شود که انسان تحریک کنه که به مو طرف خودکشی نزدیک شود و بخواد که دست به خودکشی بزنه. So this is just a really good visual to talk about the warning signs that we should be looking for in someone who's dealing with depression and having thoughts of suicide. So most individuals give several warning signs showing that they are having these thoughts. And again, it's like we talked about earlier, how there's not usually one thing. We're going to be looking at a lot of things. So things like, obviously making a suicide threat, but substance abuse is very big. And engaging in risky behavior, a really big one is a drastic change in mood or behavior. If they're normally a very perky, happy child and all of a sudden they're acting very depressed, very withdrawn, that's something that's cause for concern. Frequently talking about death, negative view of self, isolation, feeling hopeless. So again, all of these are things that would be warning signs to look for. علائم خطر که برای خودکشی وجود داره یعنی البته زیاد است که این نمایانگر از این است که یک شخص شاید که افسردگی داشته باشه. مثلا یک شخص فکر میکنه که بسیار ناامید باشه و برای آینده خود هیچ امید نداشته باشه، همیشه خود تنها فکر میکنه، در انزوا فکر میکنه. بعضی اوقات بعضی ها زیادتر اگریسیو می باشند، یعنی به معنای ازی که میخواین یک کار به زور خود یک کار کنن، اعصاب خرابی میکنن و همچنان چیزهایی را ساینای خطر، علائم خطر دیگه ایست که چیزهایی که مثلا زهرآلود باشه در دستشان قرار داره و بعضی اوقات فکر میکنن که اونا یک بار اضافی هستند بالای فامیل و بالای هر کسی که است و یکی از علائمش ای است که خوی عادت و مودش و حرکاتشان دفعتاً تغییر میکنه و همیشه در مورد مرگ صحبت میکنن و یا یکی خود برای خود صدمه میرسانن، مثلا رگهای خود میبرن و همچنان با بعضی کارهایی که خطر داره دست میزنن به کارهای خطرناک و یا که در مورد مرگ خود و جنازه خود و فاتحه خود پلان ها تیار میکنه و یا اسباب خود و لباس خود و هر چیزی که برشان تعلق داره برای دیگران میتن نمیخواه پیش از پیش همه چیز خود تقسیم میکنن برای همگی و همچنان کسی که زیر اثر مواد مخدر باشه و بعضی اوقات همچنان تهدید از این میکنن که ما خودکشی میکنم و این خودشم هم وقتی که کس براتون تهدید کنه خدا نخواسته یک فرزندی که ما بگویه که ما این کار نشه و ما آرزو دارم که خودکشی کنم به هر دلیلی که بگویه، چی ناامید فکر معلوم میشه، چی که عصبانی باشه. وقتی که همین چیز گفتن باید که ما متوجه باشیم که یک زنگ خطر است و در مورد خود اگر منفی فکر میکنن و همیشه تو یک
سلف میج و یا امو قسمی که خود فکر میکنن مثبت نیست، در مورد خود همیشه منفی میاندیشن، این اما علائم است که میتونه که علائم خودکشی باشه. So these are often questions that are asked by parents. Why aren't they just asking for help? Like, why aren't they coming to me? Why aren't they telling me? Maybe you have a really great relationship with your child. But these are some of the reasons that we hear that the student doesn't reach out. So often they don't want to hurt their parents. They know that this is really upsetting news and they don't want to disappoint or make them sad. Often they're worried that their parents may be angry with them, and sometimes that's valid and sometimes it's not. They often are afraid parents might blame themselves that the child feels this way, and they don't want that to be the case. A lot of times, though, I get that they're afraid their parents won't take them seriously, that they may brush it off, like we talked about earlier. They may think, oh no, they just are trying to get attention. And that one is, I hear often. So it's valid for them to feel that way. But then there's also the opposite, where they're afraid their parents are going to make too big of a deal, which sounds silly from a parent's perspective because it is a big deal. It's something we have to help them and take seriously. But in their minds, they're saying, oh, don't make a big deal of me. So that's a lot of the reasons that we hear children aren't asking their parents for help. دلایلی که اطفال و نوجوانا از پدر و مادر خود کمک نمیخواین قرار ذیل است. مثلا فکر میکنن که شاید که پدر و مادرشان زیاد پریشان شوند و برای خاطر ازی که برشان نگرانی خلق نکنه نمیگه، بر پدر و مادر خود نمیگن و همچنان نمیخواین که اونا را غمگین بسازن و همیشه در ترس باشن و نمیخواین که پدر و مادرشان عصبی شون و قهر شون و همچنان نمیخواین که پدر و مادرشان خود مقصر فکر کنن و خود گناهکار فکر کنن و همچنان فکر میکنن که پدر و مادر شاید اصلا برشان توجهی نکنن و شاید اصلا برشان گوش نکنن و یا ای که پدر و مادر میبینن که بسیار مصروف هستن و نمیخواین که مزاحمشان شوند و همچنان نمیخواین که فکر کنن که بعضی اوقات فکر میکنن که پدر و مادر جدی نمیگیرن. امی چیزی که اینا در موردش صحبت میکنن اونا سطحی فکر میکنن و میگن او با هم توی گپ میزنن دیگه کدام چیز نیست و یا میگه خوب بچین تو فکر نکن شاید که اعصابت خراب باشه، جدی نمیگیری شانه و یا پدر و مادر باشن میگه او اصلا تو توجه کار داری به خاطر توجهی گپا را میزنی که توجهی ما را بگیری و یا ای که پدر و مادر شاید که از اندازه زیاد اووریاکت کنن و یا ای که مثلا زیادتر قسمی که باید توجه نشان بدن از او که او رو جدی‌تر بگیرن و شاید که در یک شفاخانه عقلی و عصبی فرزند خود بیندازن و هم که یعنی با اون قسم آدم رفتار نکنه باید میانه رو باشن. باید در هر صورت باید که وقتی که یک نوجوان با یک فرزند ما میآید صحبت از خودکشی میکنه باید پدر مادر جدی بگیرن ولی با همراهشون صحبت کنن و همچنان کمک لازمه رو برشون فراهم بسازن، نه ای که راستن اونا رو به یک شفاخانه عقلی و عصبی ببره و یا ای که جدی نگیرن صحبتشون اصلا. So the next few slides are how, as parents, you can support your children if they're going through having suicidal ideation or thoughts of suicide. So again, we want to reiterate that talking about suicide is not going to plant this idea in their head. But timing is everything. If you're going to bring up this subject, make sure that you have the time to talk about it. Make sure you don't bring it up when you're in a rush and you have to leave and run out. You want to be able to really sit and finish this conversation. Some people like the advice of try talking about it in the car. Sometimes the lack of eye contact can make it easier for kids to open up. They feel less confrontational, a little bit more comfortable. And make sure you're asking open-ended questions. So they're not shutting down and just answering you with yes or no. Really big one that can be hard for parents is to not rush to solve their problem. Instead, ask them what they think would help with the situation. Try and get them to be brainstorming. Maybe they have ideas. Maybe they know how they want help. But be available and make sure your child knows it. A simple, I'll be at my desk if you decide you want to talk later may help. Maybe that's not the moment they're ready to talk to you, but they may want to later.
think about what you have to say ahead of time and rehearse it. Sometimes that can be really helpful with a difficult conversation like this. Even myself in my field, and I talk about this all the time, anytime a student brings up that they're having these thoughts, it's still difficult for me. So it's okay if you feel uncomfortable. But maybe practicing some things in your head, jotting them down, that's totally fine. And again, this is a really hard subject to talk about. And you're okay to tell them that. It's fine. Say, you know what? I never really thought this was something I'd be talking about with you, but this is really important. Very good. خب برای که چه قسم پدر و مادر میتونن که در این مورد امرای فرزند خود صحبت کنن ایست که کوشش کنین که اول باز هم فکر نکنین که اگر صحبت کنین شما مفکوره برشان میتین و کوشش کنین که برشان وقت بتین و وقتی که فرزندتان در قسمت صحبت میکنه اگر یک وقت باشه که شما بسیار مصروف هستین و یک دو کلمه میگین و باز تیر میشین کافی نیست. باید کوشش کنین که در این موضوع صحبت کردن وقت کافی میخواد. باید که وقت کافی داشته باشین در تو وقت همراهشون صحبت کنین که بتونین مفصل صحبت کنین و وقتی که بسیار عجله صحبت میکنین فرزند فکر میکنه که خب البته این موضوع برای پدر و مادر ما قدر مهم نبود که فقط یک دو کلمه گفتن که خوب میشی و کدام گپ کلام نیست درست نیست. و برای بعضی و پدر و مادرها آسان تر است وقتی که در موتر می باشین در درایو می باشین صحبت کنین در این موضوع. البته درایو بسیار کوتاه نه به خاطر که وقت است که شما مثلا تو آی کانتکت باید چشم به چشم امرای یکی دیگر نمی بینین و برای شما آسان است و برای فرزندتان هم آسان است که به طرف یکی دیگر نمی بینین ولی صحبت می کنین آرامتر می باشین و سوال کنین. کوشش کنین که سوال کنین. سوالایتون کوشش کنین که سوالای نباشه که جواب بله و نه خیر داشته باشه. سوالا را کوشش کنین مغلق تر باشه که جوابش یک چند جمله باشه. با قسم شما میتونین معلومات زیادتر به دست بیارین در مورد دلیلی که چرا اینا میخواین کار کنن و کوشش نکنین به بسیار عجله مشکل حل کنین. کوشش کنین که یک ذره وقت داشته باشین فکر کنین سر موضوع بعد از او یک راه حل درست و منطقی پیدا کنین. به خاطر وقتی به عجله کوشش میکنین که یک راه حل پیدا میکنین کدام شاید که جواب معقول راه حل و قدر معقول را نتونین پیدا کنین با زودی و کوشش کنین که همیشه نشان بتین برای فرزندتان که شما همیشه هستین برشان در اختیارشان هستین. میتونین که همیشه میتونن امرایتان صحبت کنن با وجودی که شما فرض کنین در موتر هستین و یا در هر جایی که هستین صحبت کردین ولی باز هم برشان بگوین که بچیم هر وقتی که باز میخواستید یک قسمت گپ بزنی ما مثلا چی در میز کارم هستم کار میکنم ایمیلم چک میکنم بیا گپ بزن ما فقط به کامپیوتر هستم بیا صحبت کو در آشپزخانه هستم در مصروف آشپزی هستم تو میتونی بیایی امو خمرای ما صحبت کنی. هر جایی که باشه برشان مقصد نشان بدین که شما او کارا رو میتونین که استاپ کنین و مطابق بیاندازین و ای که امرای فرزندتان در این مورد صحبت کنین مهمتر است برشان اهمیت قائل شوین و همچنان برشان بگوین که فرض کنین بعضی اوقات آسان نیست این موضوع صحبت کردن که چی بگوین. میتونین پیش از پیش امرای خود پرکتیس کنین که چی میگین پیش خود تمرین کنین که چه قسم صحبت میکنین در این مورد به خاطر که کار بسیار آسان نیست یک کار بسیار دشوار است ولی اگر شما امرای خود پیش از پیش یک پلان داشته باشین و پیش از پیش تمرین کنین که چی میگین بسیار زیاد آسان تر می باشه و همچنان میتونین که یعنی قبول کنین بگوین یعنی به اصطلاح اقرار کنین که یک موضوع بسیار مشکل است که ما در موردش صحبت میکنم و هیچ وقت فکر نمیکردم که ما در این موضوع امرای خودت صحبت کنم اما این یک موضوع بسیار مهم و حیاتی است ما باید زیادتر سرش فکر کنم و یعنی هیچ عیب نداره که شما اقرار کنین و بگوین که ما اصلا که شما آماده صحبت کردن در این موضوع نبودین و کوشش کنید که برای خود وقت بتین که آماده باشین که چه قسم صحبت کنین.
This is another slide on other ways that parents can help. So it's really important to listen to what your child has to say. So you've asked them this question, so simply consider your child's answers. If you're worried about their answers, it's okay to say so, but make sure they have a chance to just share exactly what they're thinking and what they're feeling. This can be really difficult, but try to not overreact or underreact. Both of these can cause future communication to be really difficult. And again, that was kind of that fear of why a lot of children didn't speak up and tell their parents, both on the overreact side and the underreact side. So it is okay to take it very seriously and tell them that hurts you and it makes you very sad and concerned, but you don't want to be panicking. So try and, again, the next one is to remain calm and do not panic regardless of what they say. Focus on your child's well-being and really try to avoid being accusatory. I think sometimes when something like this happens, we want to take it personal, but you have to really try and not do that. But again, this one is important. You have to take every threat seriously and make sure your child knows that this isn't a subject to joke about. So we're going to take it seriously whether they're joking or whether they're serious, because this isn't something that can be joked about. And reassure them that there is help, that you will help them get them connected to whatever they need so that they are going to be able to get better. Another key is to provide constant supervision. If you're realizing that your child is having thoughts of suicide and it's a serious point, you need to make sure you don't leave them alone. That's really important. And then get help. You can't handle this alone. This is too much for one person, too much to be on your shoulders, and we'll help you at the end with a slide that can connect you to resources. تلویزیون آریان افغانستان بفرمایید. Thank you for choosing Hilton Hotel. I thought there was a call because we do take live calls. I saw that. So, بعضی راه دیگه که چطور میتونیم با فرزندان خود صحبت کنیم از قرار است که کوشش کنیم که برایشان به دقت گوش کنیم که چی میگن. وقتی ما از پیششون سوال میکنیم باید به جوابشان گوش کنیم و پریشان نباشیم که جوابشان چی می باشه و میتونیم بگوییم که بله من پریشان هستم از این، اما اونا را باید این چانس بتین که امو سوالاتون که جواب میته باید که شما برایشان موقعی را بتین که سوال خودتان جواب بده و کوشش کنین که نه از اندازه زیاد عکس العمل منفی نشان بدین که شما اونا را زیادتر بترسانین و اونا نتونن در آینده پیشتن بیاین و یا ای که بسیار بی‌تفاوت هم نباشین که فکر کنین که اگر بی‌تفاوت هم بودین واضحه است که یک شخص فکر میکنه خب البته پدرم یا مادرم به ما توجه نداره، برش مهم نیست، قدر سطحی تیر کرد دیگه، نمیخوای وقت خود ضایع کنه و نمیخوای وقت شما رو هم ضایع کنه که امرایتان در قسمت صحبت کنه. پس باید کوشش کنین که نه از اندازه زیاد پریشانی و تشویش نشان بدین و نه ای که بی‌تفاوت باشین. کوشش کنین که آرام باشین، خودآور خطا نشان ندهین و هر چیزی که فرزندتان میگه واضح است که چیز بسیار یک موضوع بسیار حیاتی و اساس است که صحبت میکنن، اما باعث پدر و مادر وظیفه ما است که در هر صورت چون که ما باید اونا را سیف کنیم مسئول نگه داریم، از او خاطر ضرور است که ما باید بسیار آرام باشیم وقتی که امرشون صحبت میکنیم، وقتی که اونا با ما صحبت میکنن و تمرکز فوکس ما باید برای خوبی اولاد ما باشه. کوشش کنیم که اونا را به اصطلاح مقصر حساب نکنیم، برشان نگوییم که گناه خودت است و که تو یک احساس داری. کوشش کنیم که هیچ وقت کار نکنیم که پس تقصیر بروی خودشان بفته و زیادتر به اصطلاح شت داون میکنن، دوباره نمیخوان پیشتن بیاین. هر چیزی که میگن کوشش کنین که جدی فکر کنین و باید که فرزندتان هم بفهمن که شما ایره یک جوک و یا یک موضوع بسیار عادی و پیش افتاده و مزاح و شوخی فکر نمی کنین، یک موضوع بسیار جدی است. حتی اگر فکر هم میکنین که فرزندتان به شوخی و مزاح میگه گپ میزنه، شما کوشش کنین که جدی گوش کنین، جدی صحبت کنین. در اون صورت اگر خدای نخواسته شوخی هم میکنن،
فکر میکنن که این چیزیست که پدر و مادرم شاید برش جدی است، برای این چیزا شاید شوخی و مذاق هم نکنن و کوشش کنین برشان اطمینان خاطر بتین که کمک برشان است و اینا کمک میشن، هیچ وقت مایوس نباشن و اینمی وقتی که شما امی اعتماد برشان میتین، اطمینان خاطر برشان میتین، این خودش بسیار زیاد یک پشتوانی بزرگ است برشان و همیشه کوشش کنین که زیر مراقبت خود داشته باشین. مثلا تنها نگذارین. وقتی که تنها میگذارین میشه که زمینه بر از اون زیادتر مساعد شود که دست به خودکشی بکشن و کوشش کنین که با کمک برش پیدا کنین. چی از نگاه پیش روانشناس میبرین، چانه پیش سایکولوژیست و سایکیاتریست و هر کسی که میبرین باید که در این قسمت صحبت شود. چیز موضوعی است که موضوع جدی است و هر قدر که ما شما با ایس پدر و مادر توجه نشان بدین و ضرورت فرزند خود و به گفته ها و پریشانی هایشان که دارن، دلایل را که میگن که چرا اینا میخوان دست به خودکشی بکشن، اگر با ایس پدر و مادر ما برشان گوش کنیم و وقت کافی برشان بدیم و راههای خوب را برشان نشان بدیم و برشان نشان بدیم که عیب نیست که وقتی اینا احساس میکنن، بعضی اوقات انسان ها می باشه که این احساسات برشان دست میده، اما راههای کمک راه حل است. وقت میکنه که فرزند ما با بسیار آرامش و خاطر آرام بیاین با ما صحبت کنن. So I hope you understand some of the stuff that I said. It's everything. No. Tomorrow there's a quiz for you. I do not. I'll be studying up. This was great information. So is this also, we went over this, didn't we? Mm-hmm. Okay. So, okay. I really would just like to go to show this slide to end it with this, because this is... We do have more time if you want. So we have 30 minutes. We have 30 more? 13 more minutes. Okay. I can go over briefly some of these then. These I just thought were important to talk about because mental health ties so closely to dealing with suicide. So oftentimes depression, anxiety, and substance abuse are three of the biggest things that tie together. So we can just briefly go over these. But it's important to be able to recognize the signs and symptoms of depression, anxiety, and substance abuse. I do think it's important to bring up that it is hard because sometimes a lot of these things are normal teenage behavior or preteen behavior, but it's important to look for that change in mood or behavior. So if your teen is normally one way and all of a sudden they're acting another, or if they're acting very depressed for a long period of time, that's when you need to kind of have that cause for concern. But these are the signs of depression that you can be looking out for. بعضی علائم که برای باعث یا منجر میشه به خودکشی، افسردگی و دیپرشن است. وقتی که برای ببینید که بر 2 هفته و یا زیادتر فرزندتان غمگین معلوم میشه، اعصاب خراب معلوم میشه و یا خواب کردنش خوابش خراب میشه، نمراتش خراب میشه، در مکتب سردچار مشکل میشه، نمیخواد کارخانگی و کار مکتب انجام بده و همچنان عادتهای روزمره خوراکش و خوابش تغییر میکنه، مودش و اعصابش تغییر میکنه، خود بیارزش فکر میکنه، خسته معلوم میشه و همیشه غمگین و متاثر معلوم میشه و گریه میکنه و از رفیقای خود دوری میکنه و از اکتیویتی هایی که مثلا سپورت میکرد و هر چیز دیگه که در سابق میکرد از اونا خود دور میکنه، بی انرژی میشه و سلف استیم و اعتماد به نفسشان کم میشه. این دلایل عزیز که دلایل افسردگی است که میتونه منجر شود به خودکشی. And then this next one is the signs and symptoms to look for in anxiety. Anxiety is what I have seen the greatest increase in working with youth. And so, again, it's kind of that change in behavior that you want to be looking out for. So up on the slide are the different
signs and symptoms of anxiety to be looking for. And a big one is complaints of physical problems that don't have a reason. We often, when we're not dealing with our anxiety, it actually can manifest, and children can truly feel these things happening to them because they're not dealing with their anxiety. انگزایتی فکر میکنم که آشفتگی منامیت و یک کسایی که بسیار زیاد از اندازه زیاد پریشان می باشن و از شکایت زیاد از سردردی و شکم دردی و خستگی میکنن بدون از اینکه یک دلیل جسمانی باشه. پرابلم خواب همچنان بسیار زیاد سر خود انتقاد میگیرن و درباره قدرت خود لیاقت خود تو متردد می باشن، فکر نمی کنن که کار کرده میتونن و همچنان از معلم و یا پدر و مادر اربلزه فکر میکنه که یک کاری که میکنن با خود اعتماد نمی داشته باشن. همیشه پرسان میکنن که آیا می کار که است درست است و یا نیست. همیشه همو اپرووال از اونا رو میگیرن و همچنان بسیار زیاد از اندازه زیاد کار مکتب چک کرده میرن و کارهایی را که باید کنن اون رو از اندازه زیاد چک میکنن و کارهایی را که از نگاه اجتماعی می باشد با دوستا و رفقا از او خود دوری میکنه و میخواد که همیشه و نمیخواد که به مکتب بره. این چیزایی است که دلایل انگزایتی و یا استراب است. فکر میکنم انگزایتی استراب معنا میشه بدری معنیش است و این هم انگزایتی هم میتونه که اگر کنترل نشه منجر به خودکشی شود. I think it's important to remember that both depression and anxiety are treatable with medication or with therapy. So it's not something, it's something to take seriously, but it doesn't have to be the end of the world. و البته این علائم اضطراب و افسردگی را که براتون نشان دادیم و صحبت کردیم در موردش، این چیزایی است که 100% قابل تداوی است و وقتی که این موضوعات میبینیم باید این آغاز است که ما متوجه باشیم که چطور بتونیم فرزند خود کمک کنیم از هر نگاهی که باشه، چی کانسلینگ باشه، چی آرامش روحی در خانه باشه، چی از اینکه ادویه باشه. باید که در این موضوعات و یا ای که اکسرسایز باشه، این چیزایی است که میتونه که چانس زیر وقتی که اضطراب و افسردگیشان خوب شوه، چانس از اینکه خدای نخواسته منجر به خودکشی گپ برسه هم بسیار کمتر میشه. So the ways to because sometimes parents are worried that if their child is being medicated for anxiety or depression, they kind of avoid that. Is medication always the answer to that? No, I think it's definitely not something you want to jump into, right? That should never just be our first quick answer. And medication is not right for everyone for a multitude of reasons. Trying other options is so important. But I think the medication and therapy really come in once you have a diagnosable disorder. If it's serious enough that it's impeding their life, if it's serious enough that it's leading to suicidal thoughts, that's when it's really something to be considering. And you're going to be talking to your doctor, and you're going to be talking to hopefully a therapist, and all making a decision. But no, I totally agree. You don't want to jump into making a decision like that, especially with children. What would be the best way to overcome anxiety? So there's a lot of really great coping skills for dealing with anxiety. Everyone feels anxiety on some level. I actually am a personal fan of deep breathing, which works both. It helps you physically and it calms down your heart rate, and it can really help you deal with just the emotional repercussions of anxiety. But there's a million different coping skills that you can just go online and try different ideas, and you have to find the right one that works for you. It's really when someone has a diagnosable anxiety disorder that we're going to look in the other direction with medication. But otherwise, we should be trying different methods of dealing with it. وقتی که ما گپ از اضطراب و
افسردگی است، وقتی که اگر متوجه باشین که یک چیز بسیار جدی نیست و ولی وجود داره، میتونیم که راه های حل بهتر آسانتر وجود داره بدون از اینکه مربوط دوا باشه. شاید که صحبت امرای روانشناس کار بده نباشه، اما اول آغاز مثلا پدر و مادر صحبت کنن امرای فرزند خود، و بعضی راه های مخصوصا برای استراب، نفس عمیق مثل مدیتیشن یک کار است که بسیار زیاد امو استراب کم میسازه، انگزایتی کم میسازه، و ای که امرشان صحبت کنیم که یعنی یک کاری که اونا ترسش داشته باشن که نمیتونن کرده، اگر وقتی ما من حیث پدر و مادر برشان اطمینان خاطر میتیم که کدام کار مهم نیست. مثلا فرزند ما یک نوجوان یا طفل که ترس ازی داشته باشه که اگر کارخانگیش یک روز نمری خراب داشت و وقتی در خطر از یک داره که همیشه یک طفل است که مضطرب است و خدا نخواسته افسرده است، باید بسیاری چیزای خوردری زره پدر و مادر از او یک چیز کلان نسازن، کوشش کنن که سطحی بگیرنش و امرش در مورد ولی راه حل آسانتر پیدا کنن که با مو افسردگی و اضطرابشون اضافه نکنیم. So we're going to show us some help yeah, different resources. So my last slide here is different ways that you can connect to for help, and these are specifically for if it's actually further than just having some mental health disorder, but if your child is thinking about suicide, if you find that out, or if you're concerned that that might be the issue. So this is the Suicide Prevention Crisis Line and also the National Suicide Prevention Hotline. Phone numbers that you could call if you have concern. You can ask them questions. They have trained counselors on staff who only deal with this, but also just a good resource, you know, to have your child can have access to if that's something they're dealing with, or anyone in your life who's having these thoughts. The teen line I'm really a fan of because they're specifically trained to work with teenagers, and a lot of them are actually teenagers who are trained to help, and they have a text-in line, and we know that kids don't like to talk on the phone anymore, and this is a line that they can actually text into, and they can get the support right there, and this is kind of in a crisis, having someone to help them through. البته صفحه‌ای که روی تلویزیون می‌بینین این در ایالات متحده آمریکا اگر هستین anywhere in the United States these numbers. These are national lines. البته این نمرات است که در هر جای ایالات متحده آمریکا اگر ضرورت باشه میتونین که تلفن کنین به شماره تلفن، حتما که کمک لازمه براتون میرسه. و حتی برای تین لاین است که خود نوجوانا و کسایی هستن که بسیار وارد هستن و اطفال و نوجوانا عموما امروز از اونا زیادتر آرامتر خود احساس میکنن و هم میتونن که تکست کنن. به خاطر صحبت کردن بعضی اوقات مشکل است برای اطفال و نوجوانان تکست کردن از زیادتر خود آرام فکر میکنن و این چیزایی است که میتونن که با اپلیکیشن هایی است که ask a friend asks your my three what does there are different apps that are resources to help connect kids. این اپلیکیشن هایی است که از اینا هم میتونن که استفاده کنین برای از اینکه اگر کمک ضرورت داشته باشین and they're all free, right? و اینا همشون هم رایگان است. And then on the right side, it's important because these are just different agencies that you can go online, look at their websites for support. They can help connect you to different resources. One of the ones that I am a really big fan of is called NAMI. It's National Alliance on Mental Illness. And you can get help with all sorts of things. And they have a line that you can just call in and be asking for advice. Like, this is what's going on. How can I help? Like, what should I be doing next? Because sometimes it's just you need someone to hold your hand through that really difficult process. And they're really excellent for that. And I also added that your local emergency room on there. If you are in the position that your child is seriously suicidal and you're in the moment of crisis, then the next step would be taking them into the emergency room because they're the ones who are going to be able to ensure their safety and get you connected to resources as fast as possible. And your child might take you more seriously too. Yes, definitely. We often encourage parents, if your child is saying these things, you have to show them that you're serious. So we tell them that they're going to take them to the emergency room either way because that shows that you care, but you're also taking it seriously. Exactly.
exactly. و چیزهایی که طرف راست بود اونا هم جای است، مراجعی است که براتون راههای خوبه، راهنمایی خوب میکنه. یکی که خانم لیز گفت که زیاد اینا علاقه دارن، نامی که اونجا وقت تلفن میکنن راههای طرف راست میبینین، نامی National Alliance on Mental Illness. اینجا را برایشون به تماس شوین. براتون ام وقت آنان براتون معلومات میده، کمک میکنه بر مراجعی که ضرور است که شما برین با اونجا شما را ارتباط میده. و در غیر از او اگر چیزهای دیگه که مثلا مشکلات دیگه وجود داشته باشه و بسیار زیاد شما پریشان میشین، با امرجنسی ببرین شو اتاق عاجل به شفاخانه. به خاطر وقت او کار میکنین فرزندای ما هم فکر میکنیم، جوان نوجوان میفهمن که شما جدی فکر کردین مشکلشانه، سطحی فکر نکردین و اینا میفهمن شما برشون کمک میکنین و زیادتر کوشش میکنن که خود از مؤالت خارج کنن. و از همه که مهم است دوستای عزیز که هیچ وقت باید که یک مشکل را که یک فرزند ما داره سطحی فکر نکنیم. همیشه اعتماد داشته باشه بهشان. وقتی که یک نشانه خودکشی رو میبینیم، باید از صحبت از خودکشی میشه، باید که جدی بگیریم، باید که برشان وقت خود در اختیارشان بگذاریم، باید که امرشان صحبت کنیم، باید که راههای حل و کمک پیدا کنیم، به خاطر که پشیمانی اصلا سود نداره. باید نگذاریم که یک کار بسیار ناوقت شود دیگه. هر قدر که متوجه باشیم و همیشه در هر حالت و اگر بخوایم که جلوگیری کنیم به کلی به صورت کل از این فکر از که یک جوان به فکر خودکشی باشن، همیشه باید برشان وقت داشته باشیم، همیشه وقت خود در اختیارشان بگذاریم. ضروریات خود، کار روزمره، درست است که همه ما ضرورت داریم که کار کنیم، پول بیاریم برای فامیل خود، اما از همش کده مهم است وقتی که برای فرزندان خود میتیم و برایشان گوش میکنیم، جدی فکر میکنیم، برایشان امرایشان وقت سپری میکنیم. این همه راههایی است که ما میتونیم که حیاتشان بخریم و از کارهایی که حیاتشان خود نخسته به پایان برسانه جلوگیری کنیم. Thank you very much. Thank you for having me. Very helpful information. Yeah. Hope to have you again. Yes, anytime. Thank you. خب دوستای عزیز ارجمند، وقت برنامه به پایان رسیده و باز هم اگر که شما سوالهایی داشته باشین میتونین که به ما ایمیل کنین و قسمی که گفتم هفته آینده هم به موضوع مشابه و یا امی موضوع صحبت میکنیم و همش به زبان دری خود ما می باشه. و به خاطر که مهمان عزیز ما سایکولوژیست جوان ما مریم جان رسولی دری صحبت میکنن و اگر میخواین که سوالهایتان پیش از پیش هم به ما بفرستین میتونین که برام ایمیل کنین و یا از طریق مسنجر از فیسبوک برام هم میتونین سوال بفرستین. بعضی اوقات در این موضوعات تلفن کردن کار آسان نیست، مشکل تمام میشه. میتونین که سوالایتان قبلا به ما بفرستین و با تشکر مجدد از مهمان عزیز خانم لیز و همکار عزیز ما شهاب جان برنامه امروز به اینجا به پایان میرسیم و باید هم باز خاطر نشان شم که هفته آینده هم روز دوشنبه است برنامه ما، ولی بعد از او روزهای سه شنبه ساعت 3 تا 5 معذرت میخوایم ساعت 5 تا 6 بعد از ظهر روزهای سه شنبه می باشن، ولی هفته آینده شماره روز دوشنبه ساعت 2 بعد از ظهر انشالله که میبینیم. تا هفته آینده خداوند یار و مددگارتان. ارکی دانا بود ز دانش دل پیر برنا بود.